خوبه؟ میگیریم؟ هست که صدا؟ دوربین؟ شاید شما هم این نقل قول رو از گودار شنیده باشید که میگه سینما با گریفز آغاز میشه و با عباس کیارستمی تموم میشه. این ویدیو درباره اینه چرا سینما با عباس کیارستمی تموم میشه. قصه سرایی رو در فیلم دوست ندارم، هیجان آوردن به هیجان آوردن به تماشاچی رو توی فیلم دوست ندارم، نصیحت کردنش رو دوست ندارم، تحقیر کردنش رو دوست ندارم، احساس گناه کردن، بش دادن رو دوست ندارم. این چیزایی است که تو سینما دوست ندارم. عباس کیارستمی یکی از فیلمسازهای مؤلف تاریخ سینمای ایرانه. کسی که فیلم‌هاش شاید خیلی مورد استقبال همه نباشه، شاید خیلی ها نتونن با فیلم‌های عباس کیارستمی ارتباط برقرار کنن و متوجه نشن که چرا عباس کیارستمی در جهان و در ایران انقدر فیلمساز مهمیه. اما وقتی که ما به این جمله گودار برمیگردیم، شاید اهمیت عباس کیارستمی رو در تاریخ سینمای جهان حتی بتونیم پیدا کنیم. بالاترین هدف من اینه که اطلاعات تازه‌ای راجع به خودم یا دیگران یا محیطی که زندگی میکنم بدم. من فیلمی که اطلاعات تازه‌ای بده رو به نظر من فیلم مناسبی. قبل از قرن 20 موقعی که سینما تازه متولد شده، تمام فیلم‌ها با یک دوربین ثابت شبیه به یک تصویر ثابت از یک تئاتر بوده. دوربین روی یک سه‌پایه خیلی ثابت بدون هیچ حرکتی از یک صحنه نمایش فیلم می‌گرفته و در واقع فیلم‌ها همشون همین بودن، انگار یه چیزی شبیه به فیلم تئاتر بودن. نمایش اجرا میشد و یک دوربین اون رو ثبت میکرد. اما از آغاز قرن 20 وقتی که گریفز میاد و فیلم سازی میکنه، شروع میکنه به ساختن یک زبان برای سینما. دوربین رو آروم آروم نزدیک میکنه به صحنه هایی که بازیگر گریه میکنه یا میخنده برای اولین بار شاید کلوزآپ میگیره، تصویر بسته صورت بازیگر رو میگیره، نماهای مختلفی میگیره. دوربین رو از روی اون در واقع سه‌پایه ثابت حرکت میده تو اون صحنه نمایش. بعد شروع میکنه به تعریف مونتاژ کردن، چون دوربین رو حرکت میده در صحنه و نماهای مختلف میگیره، میاد اینا رو کنار هم میچینه تا یک توالی به وجود بیاد و در واقع مونتاژ رو خلق میکنه. گریفز شروع میکنه به نوشتن زبان سینما، چیزی که امروزه هنوز همه دارن درباره‌اش صحبت میکنن، داره پیشرفت میکنه، به یک معیار مهمی تبدیل شده. میبینید راجع به فیلم و سریال ها وقتی حرف میزنیم در واقع داریم راجع به اشتباهاتشون در زبان سینما حرف میزنیم، میگیم این نما اشتباهه، کاش بیشتر مثلا واید بود، یا همه اینها، یا تو تدوین مثلا این اشکال رو داره. اینا همه چیزایی که از زبان سینما داریم حرف میزنیم و اینا رو گریفز آغاز کرده. اما وقتی که گودار میگه سینما با گریفز آغاز میشه و با کیارستمی تموم میشه، به این معناست که به یک جایی میرسه که عباس کیارستمی وارد تاریخ سینما میشه که با فیلمهاش سعی میکنه دقیقاً هر چیزی که باعث میشد حضور عوامل فیلمساز احساس بشه رو حذف کنه. در فیلمهای عباس کیارستمی ما مستقیماً با یک جنس تماشای زندگی طرفیم. کیارستمی از عمد بازیگر انتخاب نمیکنه، از نابازیگرهای استفاده میکنه که بتونن خودشون باشن توی صحنه. کارگردانی رو تا جایی که ممکنه حذف میکنه. در روایتش نویسنده رو تا جایی که ممکنه حذف میکنه. حرکت دوربین رو، کیفیت دوربین و لنز رو تا جایی که ممکنه حذف میکنه. نورپردازی رو تا جایی که ممکنه حذف میکنه و سعی میکنه از نورپردازی طبیعی در دل طبیعت استفاده بکنه. موسیقی متنی ندارن. هر چیزی که در واقع اون زبان سینما وارد سینما کرد رو حذف میکنه، برای اینکه مخاطب مستقیما مشاهدهگر یک بخشی از زندگی باشه، خیلی شبیه بشه فیلمهاش به مستند. این دقیقا همون دلیلیه که گودار داره درباره صحبت میکنه. سینما با عباس کیارستمی تموم میشه و تمام فیلمهایی که ما در طول این تاریخ داریم میبینیم یک جایی قرار گرفتن بین سینمای گریفز و سینمای کیارستمی. من هیچ وقت فکر نکردم که میخوام فیلمساز بشم. من تو ذهنم بوده که نقاش بشم. با نقاشی هم شروع کردم، ولی نقاش موفقی نبودم، نه در دانشکده نه در بازار آزاد. بنابراین از طریق نقاشی رفتم تو کار گرافیک، از گرافیک رفتم به ساختن فیلم‌های تبلیغاتی، فیلم‌های، و بعد از طریق فیلم‌های تبلیغاتی نقاشی کردم برای کودکان، کتاب برای بچه‌ها، و بعد
نفهمیدم چی شد که هل داده شدم توی سینما. فیلم های کیارستمی قرار نیست پاسخی به سوالهای شما بدن. تماشای فیلم های کیارستمی اتفاقا ایجاد پرسش میکنن، در حالی که تو سینمایی که ما نزدیک به گریفز میشیم، به هر حال با زبان سینما فیلمساز داره به شما یک پاسخی میده. مثلا وقتی که ترجیح میده نمای بسته یک کاراکتری رو بگیره، میخواد به شما یک حرفی رو بزنه، یعنی میخواد یک تفکری، یک پاسخی رو به شما با زبان سینما، با اندازه نما، با موسیقی، با دیالوگ ها بده. در دل سینمای گریفز عموماً، حالا شاید این واژه که همواره باشه اشتباه باشه، در واقع در سینمایی که نزدیک به سینمای گریفز با زبان سینما هست، ناخودآگاه چون فیلمساز و عوامل نقششون توی اون پررنگه، داره به شما یک پاسخی رو میده با اندازه نماها، با موسیقی، با نوع روایت، با نوشتن داستان. شما رو تبدیل نمیکنه به یک مخاطبی که دارید یک منظره رو تماشا میکنید. اون منظره رو برای شما توصیف میکنه با اون نگاهی که خودش داره و با زبان سینما در واقع تحلیل میکنه، تکلیف رو مشخص میکنه که تو این منظره که دارین شما نگاه میکنید درخت مهمه یا پریدن کلاغ مهمه یا گندمزار مهمه یا غروب مهمه. روی این تأثیر گذاره که شما به کجای صحنه نگاه کنید. اما توی سینمای عباس کیارستمی همه اینها حذف شده. سعی میکنه خودش رو عقب بکشه و طوری اون نما رو به شما نشون بده که شما آزادانه بتونید تماشا کنید. تو عوض کن فکر تو، دنیا رو عوض کن، خوش ببین همه چه، خوب ببین همه چه. همونطور که میدونیم عباس کیارستمی در کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان اون موقع شروع به فعالیت میکنه با ترجمه کتاب ها، با شعر، با تصویرسازی، با عکاسی و بعد با فیلمسازی. شخصیتیه که در یک جهانی کودکانه‌ای داره نگاه میکنه به زندگی، اما این به معنای این نیستش که داره برای کودکان فیلم میسازه. اتفاقا نوع نگاهش به زندگی و به جهان پیرامون شبیه به نگاه کودکان به جهان پیرامونه. همونطور که شاید یک مثال خوبی که سالها توی ذهن من هست و نمیدونم از کجا اومده، فیلم های عباس کیارستمی شبیه نقاشی های کودکانه. نقاشی کودکان بی‌واسطه است. خورشیدشون قرار نیست زیبا باشه، خونهشون قرار نیست خونه زیبایی باشه، اما دقیقاً اون چیزی رو که دریافت میکنن از مشاهده زندگی میارن روی کاغذ. کاری که کیارستمی سعی میکنه این کار رو انجام بده و تقریبا میشه گفت خیلی جاها موفقه. تو نگاه آدم بزرگایی که نگاه کودکانه‌ای به زندگی ندارن، همیشه قضاوت وجود داره، همیشه برچسب وجود داره، همیشه ایدئولوژی مهمه. اینکه ما خورشید رو کجای این خونه بکشیم، این خونه شبیه به خونه کدوم دسته از آدم هاست، ما چه نقاشی بکشیم که بخوایم یه حرف بزرگی رو به جهان بزنیم، ما چطور به کسی که داره این نقاشی رو نگاه میکنه ثابت بکنیم که زندگی در این جهان به این معناست. اما تو نگاه کودکان زندگی هر چیز شعف انگیزه. نگاه کردن به مورچه شگفت انگیزه، خورشید شگفت انگیزه، حرکت ابرها، شکل ابرها شگفت انگیزه، قضاوتگر نیست. و توی سینمای کیارستمی و نگاه کیارستمی به جهان ما نزدیک میشیم به این نگاه کودکانه. انگار کودک درونمون جهان رو بدون واسطه اون همه قضاوت، بدون واسطه اون همه کینه و دشمنی و زخم و اینجور چیزا داره نگاه میکنه. I'd seen by that time, over a period of a couple of years, 4 or 5 of his pictures. Starting, the trilogy, the olive trees, all of that. But I hadn't seen Close Up yet. Now, at an early age in my life, I was about 5 or 6, when I was exposed to Italian neorealist films, 1947, 48, whatever. And for many reasons, I was shocked by these films, by the purity, and by the truth of the Italian cinema. The interesting thing is, after I saw 4 or 5 of his films together over a period of a few months, I found that I experienced that same impact 65 years later, that it was something that just completely, just changed my way of looking at the world
because of the impact that these films had on me, I was a little cautious to meet him. I mean, we finally get together and say hello, and the whole group together, and I see this guy, he's cool. He's got those glasses on, He didn't say anything. I'm saying, all right. Elegant, eloquent, very quiet, very careful with his words, always thoughtful and always studying everything, but it wasn't cold. It was some other thing going on. What the heck is this? So, and quite honestly, I was in the middle of my own morass of making pictures, and there's lots of pressure and that sort of thing. We're in the carousel of Cannes, all that madness, New York, LA. And at the end of the first day, they all suggest that we get together and maybe I give some guidelines for the jury as to how to proceed, as to what we think would be a good film or not, et cetera, et cetera. And I did that. But I really had no idea. I just really had no idea what a criteria of judging. In the first place, judge a film is a problem. Babbled on for a little while. And I said, you know what, why don't we please give me till the morning? Let me see another group of these films till lunchtime tomorrow. Then maybe I'll get my head together in terms of just the jet lag, everything. And he was sitting there, and then he said, may I say something? I said, of course. What if we just experience these films as films, in and of themselves, not made with any agenda? And I said, well, that's the man. That's the guy. I said, you got it. That's the way to go. You're right. You're right. I said, for me, what he was talking about really is the film itself, the experience itself, the film in and of itself, contingent on nothing but itself, has to stand on its own. And this was actually the kind of thinking and the way of seeing the world that I needed, and not only in cinema, but in my life, really. What does it mean to love movies, to love cinema? There are camera movements, there's editing, there's non-editing, angles, style, spectacle. And I guess to a certain extent that's all true. You take that into consideration. But all these things add to a certain love of cinema, right? But technique and technical sophistication affects us only to the extent that they help work to create simple, direct contact between the filmmaker and the audience. Really, because for us, or people who make film, who love film, cinema is life. And when I see Kiarostami's films, I found that purity again. I found that I wanted to spend the time with the people in these films. It was like a cleansing to spend time with the spirit of those films, those worlds, the spirit of the artistry, which makes me see people in the world in a new, refreshing, and hopeful way. But when I think of Abbas's work, it is the cinema which ties us all together. And his cinema, Abbas's, for me is a form of worship. It's an act of faith. پس وقتی که گودار میگه سینما با گریفز آغاز میشه و با کیارستمی تموم میشه، معنیش اینه. یا وقتی که کوروساوا میگه با تماشای فیلم‌های کیارستمی تازه فهمیدم سینما یعنی چی، به این معناست. به یک نگاه بیواسطه بدون قضاوت و مشاهده‌گر، مثل یک کودکی که داره نقاشی میکشه اشاره دارن.